سلام من مهران مرجانگی، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن در خدمتتون هستم با مکس ماندی 12 می 2025. 12 می 2025 من 21 ساله که به صورت مداوم و مستدام در کانادا هستم. یعنی این وسطا نرفتم 6 سال تو ایران زندگی کنم برگردم. 21 سال نان استاپ توی کانادا هستم و اگر که فالوور چنل ما باشی، سال گذشته یه ویدیو برای 20 سالگی ماندنم در کانادا درست کرده بودم، گذاشتم که لینکش رو زیر براتون میذارم. اگه دوست داشتین برین اون رو حتما ببینین. ولی موضوعات این هفتهمون طبق معمول 3 تا موضوع داریم. موضوعات اولمون موضوعات سیاسی هست، موضوعات دوممون مسکن و مورگیج هست و موضوع سوممون هم که در شهر و اتفاقاتی که در شهر افتاده. پس با هم دیگه بریم و مکس ماندی این هفته رو با هم دیگه ببینیم. در هفته گذشته آقای مارک کارنی، یعنی همون غول مرحله آخر که ما اسمشو گذاشته بودیم، رفتن دیدن آقای ترامپ در کاخ سفید و با همدیگه یه صحبتایی کردن که میخوایم به صحبتای ایشون برسیم، بپردازیم. آقای کارنی رفتن کاخ سفید، اونجا صحبت کردن با آقای ترامپ. اولش که با همدیگه یه خورده هندونه پاره کردن، یه خورده این تحویل گرفت و یه خورده اون اینو تحویل گرفت که من یه خورده تعجب کردم آقای ترامپ چجوری آقای مارک کارنی لیبرال رو اینقدر تحویل گرفت. خیلی جالب بود واسم. به هر صورت خب خیلی خوب بود این صحبتایی که با هم دیگه کردن. اونجا وسطاش دوباره آقای ترامپ یه خورده در مورد کانادا و اینا صحبت کرد و آقای مارک کارنی در جواب ایشون گفتش که خب شما که ریل استیت کار هستی میدونی که بعضی جاها برای فروش نیستش، مثلا مثل همین کاخ سفیدی که ما توش هستیم یا مثل کاخ باکینگهام پلس که شما رفتی، که منظورش یه اشاره بود که آقا جان من این کانادا صاحب داره، اینجوری هم نیستش که شما همینجوری میخوای بیای ورش داری و ایالت 51 خودت کنی. یه اشاره به ایشون کرد و ایشون هم خیلی خندید و هیچ صحبت خاصی نکرد، ولی آخراش با آقای مارک کارنی اشاره و یه تیکه انداخت و بهش گفتش که هیچ وقت نگو هرگز، یعنی هرگز نگو هرگز، never say never. ماجرا از این قراره که آقای کارنی که به عنوان نخست وزیر انتخاب شدن حالا میخوان که مجلس رو افتتاح کنن، از پادشاه انگلستان یا پادشاه کانادا در حقیقت دعوت کردن برای در حقیقت جشن اوپنینگ یا همون نمیدونم توی فارسی چی میگن، گرند اوپنینگ میگن، نمیدونم تو فارسی افتتاحیه مجلس. پادشاه انگلستان رو دعوت کردن که بیاد. البته پادشاه انگلستان که ما میگیم اگه بخوام درستش رو به انگلیسی بگیم باید بگیم His Majesty King Charles III King of Canada. این دقیقاً لغتیه که وقتی که مکالمات این دقیقاً عبارتیه که در مکالمات رسمی دولت کانادا برای پادشاه انگلستان استفاده میشه. اشاره مارک کارنی در اون کاخ باکینگهام و دعوت پادشاه انگلستان برای افتتاحیه، فکر میکنم یکی از دلایلش این هستش که میخواد با آقای ترامپ نشون بده که آقا بالاخره ما یکی از کشورهای مشترک المنافع انگلستان هستیم و تحت مجموعه انگلستان هستیم. هرچند از نظر سیاسی کانادا هیچ ارتباطی سیاستش با انگلستان نداره. این حرفا رو ول کنه که اینا رو انگلیسی آوردن، اونا رو انگلیسی آوردن، این انگلیسیه. واقعیتش اینه که کانادا از سال 1982 که تغییراتی توی قانون اساسیش انجام شد دیگه هیچ ارتباطی با انگلستان نداره و تنها چیزی که داره هد آف استیت یا همون در حقیقت هد فامیلشون، به قول آقای نقی معمولی هد فامیلشون پادشاه انگلستانه، وگرنه همه اتفاقاتی که در کانادا میفته داخل کانادا هستش و پادشاه انگلستان به عنوان یک سمبل از سالیان گذشته مونده و همچنان این سرمونی رو و این سمبل رو دارن ادامه میدن توی کانادا. البته لیبرال ها همیشه رابطه خوبی با خانواده سلطنتی داشتن. آقای جاستین ترودو رابطه خوبی با خانواده سلطنتی داشت. آقای مارک کارنی که اصلا تو انگلستان 10 سال اونجا زندگی کرده و رئیس بانک مرکزی بوده و کلی هم جایزه و افتخار داره از ملکه انگلستان و از پادشاه انگلستان، اینه که اینا رابطهشون خیلی خوبه با انگلستان و حالا پادشاه انگلستان رو دعوت کرده که یه چیزی به اون آقا بفهمونه که آقا جان من اینجا یه جورایی صاحب داره، رفته باباشو آورده برای اوپنینگ مجلس یا برای افتتاح مجلس که آقا اینجوری هم نیستش که همینجوری میگید ایالت 51. خلاصه از ماجرای آقای مارک کارنی و ترامپ بگذریم، بریم سراغ آقای مارک کارنی و آقای پیر پالیف. آقای پیر پالیف که صندلیشو در کارلتون در اتاوا دست داد،
حالا از خبرنگار از آقای مارک کارنی پرسیدن که داستان چجوریه، چون این آقای پیر پالیو اگر بخواد برگرده بیاد توی مجلس باید بره در یک حوزه انتخابیه رأیگیری بشه و از اونجا انتخاب بشه. یعنی یکی از نمایندگان حزب ایشون باید استعفا بده از حوزهش و ایشون بره جاش بشینه و این انتخابات انجام بشه. این انتخابات رو آقای نخست وزیر تا 6 ماه میتونه عقب بندازه. در صورتی که از آقای مارک کارنی پرسیدن میخواد چیکار کنی، خیلی مردونه گفت نو گیم استریت فوروارد، یعنی اینکه بازی نداریم، بازی سیاسی نداریم. من سریعا هر جا آقای پالیو بره بخواد در حقیقت انتخاب بشه، حوزه‌شو انتخاب کنه، بلافاصله بای الکشن میذارم، یعنی انتخابات میان دوره‌ای میذارم که ایشون بتونه بره رای بیاره و بیاد مجلس، ما این سیرک خلیل عقاب رو دوباره راه بندازیم. به هر صورت آقای یکی از نمایندگان حزب محافظه‌کار توی آلبرتای کانادا که 80 خورده درصد رأی داشته توی حوزه انتخاباتی خودش، تصمیم گرفت که استعفا بده، بیاد بیرون و آقای پیر پالیو بره به جای ایشون و انتخابات انتخابات با الکشن یا انتخابات میان دوره‌ای برگزار بشه که زودتر آقای پیر پالیو رای بیاره از اون حوزه انتخابی و برگرده بیاد مجلس به عنوان رهبر حزب محافظه‌کار در مقابل دولت آقای کارنی وایسته و با همدیگه جنگ و جدال کنن که این بالانس قدرت برقرار شه. این که بعضیا فکر میکنن که او همش لیبراله، همش حزب محافظه‌کار، واقعیتش اینه که توی دموکراسی هایی مثل دموکراسی کانادا داستان اینه که این دوتا قدرت همدیگه رو بالانس میکنن. یعنی وقتی یکیشون به قدرت میرسه اون یکی در مقابلش وای میسته توی مجلس و سعی میکنه که اون رو کنترل کنه، یعنی تمام قدرت دست یه نفر نیفته بدون اینکه جواب پس بده. اینه که این بالانس باید برقرار بشه و آقای کارنی هم خیلی تر و تمیز و مرتب جنتلمنانه گفتش که من سریعا این انتخابات رو اعلام میکنم که برگزار بشه که آقای پالیو زودتر بتونه بیاد توی مجلس و رهبریت حزب محافظه‌کار رو به عهده بگیره. آقای کارنی در صحبت‌های انتخاباتیشون صحبت کردن که میخوان یک اداره دولتی درست کنن برای خانه‌سازی و این خانه‌سازی در حقیقت خونه‌ها رو از 200,000 تا 250,000 تا خونه‌ای که در سال می‌سازیم و بکنه 500,000 تا در سال. که یکی از طرح‌هایی که دارن خونه‌های 3D یا خونه‌های پرینترهای 3D هستش، خونه‌های ماژولار هست، خونه‌های پیش ساخته هستش که من تو ویدیوهای قبلی چند بار گفتم، شوخی کردم باشون. یه سری از دوستان زنگ زدن به من و توضیح دادن که خونه‌های پیش ساخته این نیست که تو میگی، خونه‌های نمیدونم پریفاب اینجوری نیستش. من مثلا با این داستان اینه که یه دونه نمونه شما به من نشون بدید، اصلا اون چیه رو به من نشون بده. یک جای این ساخته شده باشه در کانادا و این تست شده باشه و سرمای منهای 30-40 درجه کانادا با برف‌های سنگین رو این تستش رو رد کرده باشه و ما بتونیم بگیم که اوکی ما رفتیم یه شهرک ساختیم با 100 تا خونه، با 20 تا خونه، با 10 تا خونه و این نمونه خونه‌ای که قراره بسازیم. هیچی وجود نداره، همه چی رو کاغذ و حرفه. مسئله من با تمام دولت قبلی آقای ترودو هم همین بود که اینا فقط حرف میزنن، یه ایده‌ای از خودشون در میارن که واقعا نمیدونیم چیه، ایده هایی که هیچ کدوم اجرایی نمیشه. یکی از علتاش داشتم به صحبت‌های آقای رام باتلر گوش میدادم، حرف خوبی میزد، میگفت ایده هایی که دولت آقای ترودو از خودش در آورد هیچ کدوم اجرایی نشد به غیر از یک کدومش. اون یکی چی بود؟ این بود که $1,000,000 سقفی که برای مینیمم یعنی حداقل دام پیمنت یه خونه حساب میکردن، میگفتن که حد اکثر تا خونه $1,000,000 بهتون با دام پیمنت کمتر از 20% خونه میدیم. این رو کل صنعت مورگیج داشت فشار می آورد که آقای ترودو این رو به $1,250,000 برسونه که دولت آقای ترودو این رو $1,500,000 کرد. این تنها چیزی بود که درست کار شد. بقیه طرحهایی که اومد عملا هیچ کدوم اجرایی نشد. مشکل اینه که اینا برای خودشون تصمیم میگیرن. اگر برن با صنعت صحبت کنن، ببینن مشکلات صنعتگران واقعا چیه و بتونن با اون پلنی که صنعتگران میگن برن جلو، احتمالا مسائل ما راحت تر میشه. ما الان باز صحبت خونه سازی 500,000 تا داریم میکنیم، خونه های پریفاب داریم صحبت میکنیم. اینا خیلی طرحهای خوبی هستن ولی اینا مثل ماشین های الکتریک میمونن، شاید 10 سال دیگه راه بیان. امروز مشکل مسکن ما با خونه پریفاب به این سرعت حل نمیشه. شاید 10 سال دیگه شروع کنیم به جایی برسیم که کیفیت و کوالیتی و تکنولوژی ما به اونجا برسه که سریع بتونیم خونه ها رو
رو بسازیم و راه بیفته. ولی الان در این وضعیت فکر نمی کنم که سرمایه گذاریش خوبه امروز سرمایه گذاری کنیم روش، ولی مشکل امروز ما رو حل نمیکنه. مشکل 5 سال دیگه 10 سال دیگه ما رو حل میکنه. ما باید مشکلمون رو امروز شروع کنیم حل کردن. به سرعت باید این کمبود خونه‌سازی ها رو بتونیم درست کنیم که حالا آقای کارنی گفتی که یه دونه اداره دولتی میسازه. من این حرف آقای رونالد ریگان یادم میاد که وقتی میگه که ترسناکترین 9 لغتی که در انگلیسی هستش اینه که من از طرف دولت هستم و اومدم به شما کمک کنم. The 9 most terrifying words in the English language are I'm from the government and I'm here to help. بحث بعدیمون جدایی آلبرتا از کانادا است. ببینید قبلا 2 بار استان کبک سعی کرده از کانادا جدا بشه. آخرین بار 1995 بود اگه اشتباه نکنم، با یه رأی حتی زیر 1% فکر میکنم، خیلی کم یا همون هولوش 1% باخت. این چی بهش میگن؟ رأیگیری رفراندوم. این رفراندوم در حقیقت رأی نیاورد جداییش و الان آلبرتا شروع کرده این صحبت رو کردن. حالا چجوری شد که این صحبت ها شروع شد؟ این که بعد از این که دولت آقای کارنی انتخاب شد، خانم دنیل اسمیت که پریمیر یا وزیر اول استان آلبرتا هستش، ایشون اومد گفتش که طبق قانون استان آلبرتا اگر 20% کسانی که رأی دادن در انتخابات گذشته بیان امضا کنن بگن که ما باید رفراندوم کنیم، یک موضوعی رو برای رفراندوم بذارن، باید رفراندوم کنیم. این قانون 20% رو به 10% تغییر داد. یعنی اگر که قبلا قرار بود 200 و نزدیک 300,000 امضا جمع بشه برای رفراندوم، این رو تغییر داد و الان شما با 150,000 نفر اگه توی استان آلبرتا از 5 میلیون نفر تصمیم بگیرن که آقا ما میخوایم جدا بشیم، این رو به رفراندوم بگذاریم، حالا دیگه راحت تر میشه این رفراندوم رو انجام داد. این 20% رو کردن 10%. الان با 170,000 تا امضا یه سری هم هستن که اونجا میگن آقا بیایم جدا شیم. این رو قوانینش رو عوض کرد و آورد به 10%. A day after Canada's Liberals won again, Alberta's government has introduced a bill that would make it easier to start a referendum, including one on separating from Canada. We were going to introduce it regardless of what the outcome of the election was. It just so happens that this is the timing now that we're back from a week from constituency break. Bill 54 proposes many changes to Alberta election rules, among them lowering the threshold for a citizen-led referendum to 10% of people who voted in the last election. It would currently take 20% of eligible voters. The bill would also allow 120 days to gather those signatures, a boost from 90 days. The Premier wanted the Conservatives to win, but says she's still not a separatist. I believe in Alberta's sovereignty within a united Canada. However, there is a citizen-initiated referenda process that if citizens want to put a question on a ballot and get enough of their fellow citizens to sign that petition. کار دیگه‌ای که خانم دنیل اسمیت کرد، روز بعدش اومد یه لیست تومار بزرگی به دولت فدرال کانادا داد. گفت آقا پدر ما رو در آوردین شما، 10 سال ما نفت و گاز ما رو شما نمیذاری به خاطر مسائل حفظ محیط زیست و اینا، ما رو پیچوندی، نذاشتی ما این انرژی رو تولید کنیم، خطوط لوله های ما رو بستی، منابع گاز LNG ما رو بستین، نذاشتیم ما اینا رو توسعه بدین. یه لیستی از درخواسته به دولت فدرال داد که یکیشون این بود که آقا لوله نفت به شرق، غرب و شمال کانادا باید آزاد بشه. یکی دیگه دخالت در کارهای استانی نکنه دولت فدرال. اون محدودیت تولید گازهای گلخانه‌ای که قراره به 0 برسه رو وردارین و بذاریم ما انرژیمون رو تولید کنیم. اگر گذاشته بودین در 10 سال گذشته ما این منابع رو به در حقیقت بنادر شرق و غرب و شمال کانادا رسونده بودیم، الان که امریکا ما رو تحریم میکرد ما میتونستیم گاز و نفتمون رو به کشورهای دیگه صادر کنیم. الان به خاطر محدودیتی که داریم که بهش میگن لندلاک، یعنی آلبرتا وسط کاناداست، نه به شمال دسترسی داره، نه به شرق دسترسی داره، نه به غرب. تنها راهی که داره به جنوبه و مجبور خط لولش رو به جنوب، یعنی به امریکا بفرسته و نفتش رو با 20-25% تخفیف به امریکا داره میفروشه و علتش هم همینه که اگه به امریکا نفروشه به جای دیگه نمیتونه بفروشه، چون هیچ راه حل عملی وجود نداره که این نفت رو به صورت
انبوه به شرق یا غرب، به بنادر شرقی، غربی یا شمالی کانادا برسونه که اینا رو با نفتکشا بتونن بفرستن به کشورهای دیگه. و این لیست توما رو با هم دیگه ببینیم. I will soon appoint a special negotiating team to represent our province in negotiations with the federal government on the following reforms requested by our province. We hope this will result in a binding agreement that Albertans can have confidence in. Call it an Alberta Accord, if you will. First, Alberta requires guaranteed corridor and port access to tidewater off the Pacific, Arctic, and Atlantic coast for the international export of Alberta oil, gas, critical minerals, and other resources in amounts supported by the free market rather than by the dictates and whims of Ottawa. Every province in the country, other than Alberta and Saskatchewan, have coastal port access, and no province needs it more given the size and value of our resources. This will benefit all Canadians to the tune of trillions of dollars of economic activity, including billions for First Nations partners. Second, the federal government must end all federal interference in the development of provincial resources by repealing the No New Pipelines Law, C-69, the oil tanker ban, the net zero electricity regulations, the oil and gas emissions cap, the net zero vehicle mandate, and any federal law or regulation that purports to regulate industrial carbon emissions, plastics, or the commercial free speech of energy companies. These laws are destroying investment confidence and costing Canada and Alberta hundreds of billions in investments each year. They need to go. Third, the federal government must refrain from imposing export taxes or restrictions on the export of Alberta resources without the consent of the government of Alberta. Frankly, all provinces should be given that same respect for their resources. And fourth, the federal government must provide to Alberta the same per capita federal transfers and equalization as is received by the other three largest provinces, Quebec, Ontario, and British Columbia. We have no issue with Alberta continuing to subsidize smaller provinces with their needs, but there is no excuse for such large and powerful economies like Ontario, Quebec, BC, or Alberta to be subsidizing one another. That was never the intent of equalization, and it needs to end. If these points can be agreed to by the federal government, I am convinced it will not only make Alberta and Canada an infinitely stronger and more prosperous country, but will eliminate the doubts a growing number of Albertans feel about the future of Alberta in Canada. من به نظرم بیشتر این یه تهدید. خود خانم دنیل اسمیت میگه که من خودم طرفدار جدایی آلبرتا از کانادا نیستم، آلبرتا رو در محدوده کانادا میخوام. یادتون باشه کانادا کشور فدراسیونه، یعنی فدراسیون کشورهای مختلفه، مجموعی از 10 استان و 3 تا تریتوری هست. این تریتوری ها هم عملاً مثل استان دارن اداره میشن. فرض کنیم 13 تا استانه که هر یک کدوم از این استان‌ها یک کشورن برای خودشون. بعد بین همدیگه که میخوان معاملات انجام بدن کلی قوانین خودشون دارن. یعنی شما یکی از مشکلاتی که ما تو کانادا داریم اینه که شما اگه الکتریشن باشی، یعنی برقکار باشی توی استان آنتاریو، وقتی میری توی استان بریتیش کلمبیا نمیتونی کار کنی مگر اینکه لایسنس اونجا رو بگیری. در صورتی که اگر که یک لایسنس هماهنگ برای کل کانادا باشه باید بتونی در کل کانادا کار کنی. مشروبی که فرض کنیم شرابی که در آنتاریو تولید میشه وقتی میخواد بره بریتیش کلمبیا باید استانداردهای بریتیش کلمبیا رو ببینه، یا میره کبک باید استانداردهای کبک رو رعایت کنه. اینی که خیلی سخت بین استانها تجارت کردن. یکی از اهدافی که تمام استانها و آقای کارنی با همدیگه به توافق رسیدن اینه که محدودیت‌ها رو بین استان‌ها بردارن و این سیستم تجارت بین استانی رو یکپارچه کنن. البته یه سری راستگراهای بسیار تند هستن که میخوان آلبرتا رو از کانادا جدا کنن و عملاً برن بشن ایالت 51 امریکا. برای اینکه آلبرتا از کانادا جدا بشه بازم همون لندلاکش هست، یعنی اگر که کانادا اجازه نده لوله‌های نفتش و گازش رو بده بیرون فقط باید بده امریکا، از طریق امریکا بده و این عملا یعنی اینکه ما میخوایم متصل بشیم به امریکا و ایالت 51 امریکا بشیم. اگر آلبرتا از کانادا جدا بشه 30-40% منابع طبیعی، گاز، نفت و اقتصاد کانادا از توی آلبرتا داره میاد. یعنی یه چیزی هست به نام ایکوالیزیشن.
هر استانی که درآمدش بیشتر از استان دیگه هستش باید پول بده به استانهای دیگه که اینها رو دولت فدرال داره برابر میکنه که استانهای فقیرتر و استانهای پولدارتر یه جوری با همدیگه بالانس بشه پولشون. الان آلبرتا میگه که من دارم به استانایی مثل آنتاریو دارم پول میدم، پول ما داره میره به استانایی مثل کبک، مثل بریتیش کلمبیا. اینا هر کدومشون یه اقتصاد قوی هستند. ما برای چی باید به اینا پول بدیم؟ حالا استانهای ضعیفتر و کوچیکتر که مثلا استانهای شمالی هستن، تریتوریا، پرینس ادوارد آیلند، اینا خب کوچیک هستن، باشه من به اینا کمک میکنم، ولی اینا که استانهای بزرگن ما چرا باید به اینا پول بدیم؟ اینه که یه دعوای این وسط هست. من فکر میکنم که خانم دنیل اسمیت اینو شاخ کرده یه جورایی که با آقای کارنی فشار بیاره که اون تحریم هایی که دولت فدرال در 10 سال گذشته روی منابع طبیعی نفت و گاز آلبرتا گذاشته اونا رو وردارن، باز کنن که آلبرتا بتونه این نفت و گازش رو به کشورهای دیگه هم بفروشه. حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. من موضوع آلبرتا رو به همینجا کوتاه میکنم، خیلی زیاده بحث آلبرتا. اگه خواستین یه ویدیوی کامل میتونیم در مورد آلبرتا، جدایی آلبرتا یا جدایی کبک بعداً بسازیم براتون. و بحث سومون آقای داکفورد. آقای داکفورد هم هفته پیش اومد گفت آقا سیستم جاجینگ، سیستم قضایی ما باید عوض بشه. ما باید این قضات رو عوض کنیم. این قضاتی که میان همینجوری هر کی که میگیری میاره، پلیس میگیره میاره اونجا، شما برمی‌دارین یه دونه وثیقه میگیرین آزاد میکنه. یارو 10 بار ماشین میدزده، اسلحه میره جرم جنایت میکنه، دوباره میاریم شما قاضیا یه دونه وثیقه $2000 $5000 برای یارو میذارین آزاد میکنین. و آقای داکفورد گفتش که آقا اینا باید جمع کنن برن، اکثرشون هم مسن هستند، 5 سال به بازنشستگیشون مونده، من حاضرم پول 5 سال آینده‌تون هم بهتون بدم، شما همین الان بازنشست بشین برید. خبرنگار یه سوال جالبی ازش پرسید، گفت آقا قرار سیستم قضایی جدا باشه از سیستم دولتی که اینا سیستم قضایی باید مستقل باشه. و آقای داکفورد گفت ببین از زمان حضرت موسی تا الان هیچ قاضی نبوده که مستقل بوده، حتما از یک بنیه سیاسی، از یک جناح سیاسی داره میاد و این قاضیایی که ما داریم از جناح سیاسی لیبرال از قدیم اومدن و اون تفکرات لیبرال رو دارن که اینا رو دارن میگیرن آزاد میکنن و ما باید این قاضی‌ها رو عوض کنیم، قاضیای جوان‌تر بیاریم، قاضیای تافتر، یعنی قاضیای محکمتر و قانونمندتری رو بیاریم که این مجرمان رو وقتی میگیرن میندازن زندان اینا فردا صبح آزادشون نکنن. گفت من زندانم میسازم، زندانمونم بیشتر میکنیم، ما باید جرم و جنایت رو توی استان کم کنیم. But it's also a mandate to protect our communities and make our streets safe. Because right now, the federal government's broken bail system is letting far too many criminals back onto the streets just days or even hours right after being arrested. Enough is enough. You know, I'm just, there's so many great judges, first of all, and there's great JPs. I'm a strong believer in our judicial system, but it's out of control now. Like you see these criminals getting out on bail not once or twice, 4 or 5 times, and going out and committing heinous crimes. There's a story that someone was out on bail 5 times and went and killed a young lady. You know, this is absolutely ridiculous how these judges keep letting people out over and over and over again. I'm just done with it. We're going to hire tough on crime judges, tough on crime JPs to make sure that they follow the law and keep these people in jail because they're just being released. You could go in and kick in a door, put a gun to someone's head with kids in the house, terrorize that house, and guess what? By the time they get arrested and get out, it's the next day. Then they start mocking our police in the back of the police car. Don't worry, I'll be out by the time you start your shift. And what happens? They're out before they get, before they come back on duty. The system is broken, and there's a lot of terrible, terrible bleeding heart judges out there. You know something? If it happened to them, they might take a different look at it. And that's not a knock against all the judges, because there's good, qualified judges. We have great chief justices. Matter of fact, probably the best in the country. But the system's broken. And once these judges get into their position, they have this sense of entitlement. That's what drives me crazy. We were democratically elected as a government, and I always say the legislature is supreme, meaning the people are supreme. When you get a mandate to do something, you can't have judges constantly overruling the government. Or I have an idea.
I have an idea. And then again, I'm going to emphasize, not all the judges. I've said it 3 times. But why don't we have the next election, the PC party, the Liberal Party, the NDP party, the Green Party, and the Judges Party, because they overturn everything, right down to the bike lanes. So, we get democratically elected, and some judge slaps an injunction on bike lanes. Don't the judges have anything better to do than worry about if we're taking out bike lanes or not taking out bike lanes? One judge says, yeah, not a problem. The next judge, not because of law, because of their ideology. Their ideology is thinking, well, maybe we shouldn't take out the bike lanes. What right do they have, an unelected, politically appointed judges, determining our budgets? Because of the decisions the judges have made in the past have cost us $10 billion. And we ran on a mandate. We got elected democratically. Last time I checked, there hasn't been any judges elected. Maybe that's the problem. We should do what the U.S. does. Let's start electing our judges, holding them accountable. And that's my rant for the day, because I've just had it. We get elected to move forward, and some judge, because of the ideology, decides, well, let's put an injunction on bike lanes. You've got to be kidding me. The system is broken. And I apologize to all the great judges, all the great JPs, but the system is broken, and we have to change the system. Over to you, Attorney General. You know, one of these judges that are bleeding hearts, I can't wait till they retire. Matter of fact, I'll pay him to retire earlier. I'll pay you out for 2, 3, 4 years. Just get out of the system. Simple as that. And we'll get judges in there that 90% of the people are saying, rah, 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 let's go. Go into communities, that they're hiring their own security to protect them because they're worried that their car is going to get stolen. And if they can't get the keys, guess what happens? It's happened a gazillion times. The door gets kicked in, have the guns, intimidate the people, terrorize neighborhoods. And then all of a sudden that neighbor tells all the other neighbors. Well, and then he's out on bail and he's doing it again and again and again, because there's no fear for these criminals. We need to keep them in jail. Simple as that. That's a joke as far as I'm concerned, and let me tell you the reason why. There's no judge appointed anywhere in this country, anywhere in the United States, anywhere in the world. That's not a political appointment. Simple as that. You think these judges just come out of the blue? You think the appointments from the federal government? Do you think that the Liberal government for the last 10 years is going to appoint a tough-on-crime, conservative-minded judge? Not a chance. Not a chance. They have this little group over the last number of years that, oh my goodness, not part of our group, then everyone else is a bad person. Let me be very clear to the people that elected us. We're going to be tough on crime. We're going to hire tough on crime judges and JPs, and they need to do their job. Simple as that. But every judge in this country has been politically appointed since before Moses. Maybe Moses was even politically appointed. I don't know. But I'll guarantee you one thing. We're going to be tough on crime. Simple as that. خب حالا ببینیم آقای داکفورد چیکار میکنه. بحث‌های زیادی هست. یک تفرقه اساسی بین جبهه راستگرای کانادا اتفاق افتاده. یعنی اگر که فرض کنیم این دست راست منه، دست شما چپ میبینید، در نتیجه من دست چپ میگیرم که شما راست شما بشه. البته این نظر شخصی منه، فهم شخصی منه، لزوما درست نیستش، ولی من اینجوری برداشت میکنم که جبهه راست در کانادا اون تهش پیپلز پارتی آف کانادا است. آقای مکسیم برنیه که اصلا مخالف مهاجرت و اینا هستش. از اون که یه خورده میایم جلوتر خانم دنیل اسمیت توی آلبرتا، از اون یه خورده بیایم بالاتر آقای پیر پالیو توی جبهه راست، و یه خورده باز نزدیکتر و متعادلتر به خط وسط بشیم آقای داکفورد توی استان آنتاریو، که عملا بعضی وقتا با آقای داکفورد میگن داکفورد اسمش کانزرواتیوه وگرنه داکفورد لیبراله. که اگر که من این خط وسط رو عقل سلیم میگیرم، هر وقت از این عقل سلیم ما دور میشیم مشکل پیدا میکنیم. اینه که چه کانزرواتیو تند باشی چه لیبرال تند باشی، این دور از عقل سلیمه. آقای ترودا اینور بود، آقای جک نیکسون اینور بود، اینور خوابیده بود ته کف در حقیقت
افراطگرایی و آقای کارنی الان سعی میکنه که بیشتر به این عقل سلیم نزدیک بشه. آقای داکفورد هم همینطور. امیدوارم آقای پیر پالیو هم با آقای داکفورد مشکلاتش برطرف بشه. همه اینا تو جبهه راست با هم دیگه اختلاف دارن، یعنی مکسیم ورنی دنیل اسمیت رو قبول نداره، دنیل اسمیت با پیر پالیو مشکل داره، پیر پالیو با آقای داکفورد مشکل داره. همه اینا الان اختلاف بینشون هست. حالا ببینیم، امیدوارم که اینا بتونن یک تفاهمی پیدا کنن و بیشتر به عقل سلیم نزدیک بشن. البته این نظر منه که میگم عقل سلیم، شاید به نظر شما عقل سلیم این ته باشه، شاید به نظر شما عقل سلیم NDP جگمیت سینگ باشه اون ته، ولی دیگه این منم دیگه. شما برنامه منو دارین میبینین، مجبورین گوش بدین دیگه. اینجا دموکراسی نداریم، اینجا یه طرفه است. من دارم زور میگم، حرفمو دارم بهتون میگم. و اصلا بیشتر از این حرف نمیزنم. بریم آگهی‌های بازرگانی رو ببینیم، بیایم در مورد مسکن با مورگیج صحبت کنیم. قبل از اینکه بریم آگهی بازرگانی رو ببینیم، یادتون نره اگه مطالب ما رو دوست دارین، ویدیو ما براتون آموزنده است، جالبه، حتما دکمه سابسکرایب رو فشار بدین، برای اینکه بیش از 90% بیننده‌های ما سابسکرایبر چنل ما نیستن. من واقعا نمیدونم که چقدر این مطالب مفید، جالبه، دوست دارین ندارین. اینه که خواهشاً اگر که مطالب براتون جالبه حتما سابسکرایب کنین که ما بدونیم که با چه عده‌ای از دوستان و عزیزان داریم برنامه میسازیم، که هر چقدر بیشتر باشه سابسکرایب ها، ما بیشتر تشویق میشیم که برنامه ها رو دقیق تر و درست تر بسازیم. لایک و شیر و کامنت هم که یادتون نمیره. در قسمت آگهی بازرگانی سریع فرصت نشد که بریم توی یکی از خونه‌هایی که لیست کرده بودیم نشونتون بدم. اینه که یه تیکه ویدیوهای خونه‌هایی که الان برای لیست برای فروش داریم و براتون روی صفحه توی 4 قسمت براتون میذارم. ضمن این که دنبال داروخانه برای خرید هستم. اگر کسی هست که داروخانه داره یا جایی داره که میشه داروخانه‌اش کرد، نزدیک ساختمان پزشکان یا نزدیک ساختمان‌های بلند و مجتمع‌های هستش، در منطقه نورت یورک، ریچموند هیل، تورن هیل، آرورا، نیو مارکت، شرق وان یا غرب شهر مارکام، اگر همچین چیزی دارین لطفاً با من تماس بگیرین. من شدیداً دنبال داروخانه هستم، به یکی از کلاینت‌هام بخرم. در هفته گذشته اطلاعات خرید و فروش ماه آوریل 2025 از طرف تورنتو ریجنال ریل استیت بورد یا ترب در اومد. اطلاعات بسیار اطلاعات بسیار شوکه کننده بود. تعداد خرید و فروش های ماه آوریل در مقایسه با آوریل 2024 25% کاهش پیدا کرده بود. قیمت حدود 3-4%. من مناطق مختلف رو نگاه کردم، تقریبا همه همینن. 20 تا 25% خرید و فروش ها کاهش پیدا کرده. قیمت ها تقریبا ثابت، 2% 3% این ور اون ور بسته به نوع خونه و منطقه فرق داره. ولی یکی از علتاش اینه که انقدر فشار روحی روانی انتخابات کانادا رو مردم زیاد بود که عملاً تو ماه اپریل مخصوصا 2 هفته آخر دیگه همه نشسته بودن منتظر بودن که ببینن انتخابات چه اتفاقی میفته. اینه که فقط تو ایران نیستش که انتخابات تاثیر داره رو قیمت‌های خونه‌های شما و رو خرید و فروش ها. همه جای دنیا همینه. مخصوصا وقتی وضع اوضاع خراب میشه
بیشتر این اتفاق میفته. من یادم تو یکی از ویدیو هم گفتم که وقتی که همه چی خوب پیش میره هیچ کس نمیدونه کی نخست وزیره، کی رئیس جمهور اینا، و دیدم که خیلی کامنت گذاشته بودن که دقیقاً راست میگه. ما سال تو کانادا زندگی میکردیم اصلا نمیدونستیم نخست وزیر کیه، ولی الان نفس میکشیم میدونیم کی کدوم رهبر کدوم حزب چی داره میگه، نخست وزیر چی داره میگه، چه برنامه‌ای داره. اینه که الان هممون اینجوری وایستادیم داریم سیاست کانادا رو دنبال میکنیم برای اینکه وضع و اوضاع خوب نیستش. خب این از وضعیت بازار ریال استیت، خرید و فروش ریال استیت. اما در بازار مورگیج هم اتفاق خاصی نیفتاده. ریت ها همون جوریه. ریت های خونه های کسایی که زیر 20% دارن پیش پرداخت میذارن و مورگیجشون رو در حقیقت دارن اینشورت میکنن یا بیمه میگیرن از CMHC و دولت. ریت های اونا زیر 4%. اونایی که مورگیجشون رو دارن تمدید میکنن اونا هم میتونن زیر 4% الان دیگه ریت بگیرن، 3.95 91 92، ولی اونایی که دارن تازه خرید میکنن هنوز بالای 4 نرخاشون هستش. اینه که اگر که سوالی در مورد مورگیج دارین، در مورد خونه دارین، یادتون باشه میتونین برین توی وبسایت meetmax.ca با من یک وقت مشاوره 1 ساعته به صورت رایگان بوک کنین که با هم دیگه بشینیم شرایط وضعیت شما رو ببینیم که ببینیم چطور میشه براتون مورگیج گرفت، یا اگه خونه‌تون رو می‌خواید بخرید، خونه جدید می‌خواید بخرید، چطوری میتونیم کمکتون کنیم که خونه رویاییتون رو بخرید. اما در بخش در شهر به 3 تا موضوع میخوایم برسیم. یکی این که پلیس ماشینی رو توی خیابان شپرد و بدرس به خاطر ترافیک نگه داشت که اونجا چند تا تینیجر تو ماشین بودن که تینیجر بلافاصله اسلحه کشید و پلیسا شروع کردن تیراندازی کردن و این پسر بچه که زیر 18 سالم داشت توی این اتفاق کشته شد که با هم دیگه هم ویدیوی بیرون رو میبینیم هم ویدیوی کامرایی که روی سینه پلیس بود که فیلم برداری شده بود میبینیم. This was the scene just before 11 Sunday night. Toronto police pulled over a red Infiniti on Shepherd Avenue east of Bathurst due to an alleged Highway Traffic Act offence. The SIU says the car was missing a front license plate. Minutes later, 2 police officers can be seen on video surveillance firing towards the car as a number of people who have just gotten out of the vehicle start running for cover. This video, obtained by CBC Toronto, appears to be police body camera footage, filmed as it was played on a computer monitor. It shows part of the interaction at a traffic stop in Toronto Sunday night. Sorry, my bad. After this woman got out, things quickly took a deadly turn. We're showing you just a few seconds of it. Yeah, come on, buddy. The passenger in white appears to grab a gun and starts firing. Officers fired back with multiple shots. اینکه جرم و جنایت از سطح ماشین دزدی و زدن و در خونه شکوندن و اینا گذشته و الان دیگه داره به تیراندازی میکشه که امیدوارم آقای کارنی حتما زودتر این قوانین رو تغییر بده. آقای داکفورد که پشتش گذاشته که این کار رو بکنه، ولی خب کمک دولت فدرال رو میخواد که اینا رو باید جمعش کنن. یعنی اینو جمعش نکنن واقعا جای موندن نمیشه دیگه کانادا. یعنی مردم از تمام دنیا می اومدن کانادا برای اینکه میدونستن جای استیبلیه، جرم جنایت توش کمه. من همیشه یادمه تورنتو موقع 3 میلیون 3.5 میلیون نفر جمعیت داشت و خیلی مردم راحت داشتن با هم دیگه زندگی میکردن و همیشه افتخارشون این بود که 60 ملیت تو این شهر دارن زندگی میکنن بدون اینکه با هم دیگه درگیر شن. و الان میبینیم که این همه جرم و جنایت، این همه تظاهرات ها، این همه توهینا به هم دیگه میکنن، واقعا قابل داره کنترل خارج میشه و آقای کارنی حتما باید به این مسائل رسیدگی کنه. موضوع بعدیمون این بود که توی در شهر اینه که طبق معمول یه دونه از این تراک‌های پیکاپ تراک بهش میگم وانت بزرگا توی شهر گریمزبی یه شهر کوچیکیه نزدیک ناگرا فالز که یکی از جاذبه های دیدنی گریمزبی اینه که یه کوچه هست اونجا که خونه‌اش رنگی مثل کیک میمونه، این خونه‌های اسباب بازی میمونه. اگر ندیدین ویدیوشو براتون میذارم. این یکی از زیباترین شهرهای اطراف ناگرا فالزه که اونجا همین اتفاق افتاده. دوباره یه نفر با پیکاپ تراک دنده عقب میره توی یه دونه جواهر فروشی و میریزن تو جواهرها رو میدزدن که ویدیوشو با هم میبینیم. With a variety of colors, designs, and artwork, you could say the Grimsby cottages have some curb appeal. It's a magical place. There's something special about this area.
as people are discovering lately with all the wild colors. And many of the homeowners have been here for years, and they all have their own decorating stories. People in the town were shocked by the level of violence in that attack, which involved an axe, a sledgehammer, a gun, and a pickup truck. Al Sweeney has the story. The day after a pickup truck slammed into the Harmony Jewelry store on Grimsby's main street, the store owner and his daughter say their main concern is to keep their staff safe. Area MP Dean Allison posted this video to his social media, and the owners described the scene. It's totally unbelievable. Our biggest concern is with our staff. It was very traumatizing, and we're going to support them. We're going to come back stronger and do everything that we can to support our staff and make the community feel safe. The robbery happened just after 11 Thursday morning. After slamming a pickup into the store, 4 robbers barged in with an axe, a sledgehammer, and even a gun. They smashed jewelry cases and stole watches and jewelry before running out. It was pandemonium out here. People were running around. People were screaming. All of a sudden, I turned around and there was a truck inside the building in the window. So we looked around and there was all chaos everywhere. The robbers escaped in a white Honda, even as someone smashed their windows with a crowbar. Police say the vehicles the robbers used were stolen out of the area. Police say this whole smash and grab episode ended here near the North Service Road, about a 10-minute drive away from the jewelry store, when the robbers dumped their getaway car and escaped in a waiting pickup truck. This was the 3rd smash and grab attack this year on the jewelry store. موضوع بعدی اون هم که یه بنده خدایی که از دست پلیس تو آلبرتا خیلی شاکی بود، میره یه بیل مکانیکی میدزده، میاد یه جایی که ماشینای پلیس پارک بودن، همه ماشینای پلیس رو با اون بیل مکانیکی میزنه، در و داغونش میکنه که ببینیم خسارت‌های وارده به پلیس آلبرتا در چه وضعیه. This is what one RCMP police cruiser looked like after an excavator plowed through 5 of them in the Bonnyville RCMP Detachment Center parking lot shortly before 7 p.m. Saturday. Bo Mallory drove by the headquarters that evening. We stopped and just seeing what happened, it was just atrocious. Investigators say the suspect stole the bulldozer from a nearby business and picked up several boulders on his way to the detachment center. He then dumped them by their headquarters, drove into 5 unoccupied police cars, and fled. Police, including a K9 unit, found the man in a nearby tree line. Mallory works across the street. He couldn't believe the news. این هم از مکس ماندی این هفته. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. یادتون نره meetmax.ca هر وقت خواستین با من صحبت کنین یا میتونین تکست بدین، زنگ بزنین یا 1 ساعت وقت مشاوره روی meetmax.ca رزرو کنین که با هم دیگه سر فرصت دل سیر بشینیم ببینیم وضع اوضاع شما چجوریه. خب مکس ماندی دیگر، خدا نگهدار.